صدای چی؟ صدای چی؟ صدای خلق شاخون، صدای گریه یه قالی از رودار میومد. طرف زمین زیر پا انگار تکون می‌خورد. صدا بم بود و می‌لرزید، از دیوار میومد. چی بود؟ گفتم دیگه، مثل همون چیزی که شالوها تو گوش اهل ساحل موقع پرواز می‌خورد. صدای جاشوهای گم شده از آب میومد. زنای بندری توی سرم آواز می‌خوندن. صدا میگفت دریاها اقیانوس رد کردی، پری بگی هوا قایم شدی تو چاه این خونه. هوا بد کردن از ما بهترون بودیم، اینا رو باد ریوا گفته بابازار میدونه. دو تا سرخ پری سبز پری زیر لباست بود، دو تا سبز پری سرخ پری تو دامن خیست. صدام کردی شبیه آیدا تو آینه رقصیدی، نگام کردی یه گل تو مشت تو یه دشنه تو دیست. بفرما سفره پهن راه گم کردی پری خانم، اتاق نقلیه اما برای هر دومون جا هست. بفرما آینه رو جایی بذار که هر دو پیداشیم، کباب برده نه اما دو لقمه نون و خرما هست. دو تا ماهی کلی زیر موجای لباست بود، صدف بودی و من دیوونه طعم صدات بودم. پری بودی و لخت و خط خطی تو خونه رقصیدی، علق کردم منی که عاشق سگ مستیات بودم. یه جور آواز بخون که قایقا دیوونه شن گم شن، خودت خوبی ولی اصرار داری حال من بد شه. بپوشون صورتم رو با خزه، امشب کنارم باش، مبادا دیر باد لعنتی از لای درت شه. هوایی تر شدم آروم تر شو، شر نکن دختر، هوا سرد سر سنگین چشمات درد سر داره. درا بسته است چقدر دنبال عشق در به در باشم، نمیتونم دویدن واسه قلب من ضرر داره. یه وقتایی صدا میپرسه اون که رفته تو جلدت چیه؟ جن پری اهل غربه، هرچی هست زن نیست. نشستی توی تاریکی ایوون شربه میکنی، چرا تکلیف این بیرون خونه با تو روشن نیست؟ دارم میبینمت میخونمت، چشمام انگشتام رو برگای تنت سر میخورن آواز میکنن. تو مجلس گلگله است دستام بستن اود سوزوندن، منو هر شب دارن سر میبرن آواز میکنن. ممنون.